and gentlemen, welcome to the best show. It's the Pantomime show. And today, you went first. So, I'm gonna go first. And it's a boom, boom, boom. I'm gonna let you know where. So, let's start. خب پانتومیم ملورین ژیمناستیک. ژیمناستیکه؟ یه چیزی با ژیمناستیک زد. خب ژیمناستیک. حالا نوبت ماهان. آفرین. ژیمناستیک شو بود. خب نوبت ماهان. بیا. بلک پنتا. آفرین. حالا نوبت ملورین. بیا. خب نه دیگه خیلی فقط رو اون فرشه چیز بریم. آها. چیه؟ بتمن. نو. بردم نیست. چیه؟ خب اسکای دایوینگ. خب حالا نوبت ماهان. بیا. بیا. هوک. آفرین. خب نوبت ملوری. آروم آروم باید بکنی اونجا. آفرین. خب یه چیزی رو میخواد بندازه بالا. چیه؟ افتاد زمین. چی بود ماهان؟ چی شد؟ Bad guy? No. چیه ملورین؟ ماجیک شو. ماجیک شو. آفرین. خب حالا نوبت ماهان. بیا. بنتن. آفرین. ماهان همش کویکه. خب خب sing and dance. را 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 را. خب بگو ماهان. راک اند رول. چیه؟ نه. خب حالا نوبت ماهان. آفرین. نوبت ماهان. خب نوبت ماهان. کاپیتان امریکا. آفرین. خیلی هارده. چیه؟ خب آفرین. یه دونه پرفورمنس داشتی و شف بود و به باسش میده. باسش گفت پنستار دارش. آفرین. خب مستر شف بود. خب حالا نوبت ماهان. چی بود؟ آفرین. خب آفرین. ماهان همش کویکه. تو هم کویک کن. خب پینتینگ. آفرین. نوبت ماهان. خب برگرد اینجاست. بیا. Come back. Motorcycle. Scooter. The electric scooter. Is it electric scooter? بیا. Electric scooter. مامان. خب حالا نوبت ملورین. چیه؟ یه چیزی رو میذاری رو ماشین بعد میگی بچه ها صدا نکنین. دزدیه. چیه؟ توی لایبرری بودن پس همه ساکت نمیشدن. تو لایبرری. خب همه صدا میکرد. نویزی بود. خب ما هم بیا. میتونی باترفلای بشی. ربات.
آفرین آفرین ربات. Yes, the best robot ever. Helicopter. هلیکوپتر. آفرین. حالا نوبت ملارین. Rocket. چیه؟ Rocket. راکت نه؟ گامن. Yeah. آفرین. خب حالا نوبت ماهان. وا چیه اون؟ Monster. No, it's water. راکته؟ آفرین. خب حالا ملارین. چیه این؟ ماهان میدونی چیه؟ What is it? گوریلا؟ Trio. گوریلا؟ Fruit. No. How did a boy? How to be a trio? اوکی بیا ماهان بیا. ماهان میتونه مانکی بشه. Fruit. My fruit. So I made my hands ready as fruit. hand stretch like Groot. Yeah. آفرین ماهان. نوبت ملارین. The fruit. کامپیوتر. گیمینگ. ماشین. چیه ماهان؟ Chocolate. Hot Hot chocolate. chocolate? Agent. یه دونه ایجنت. آفرین. آفرین ایجنت. حالا ماهان بیا. چی درست میکنه؟ هات چاکلت درست میکنه. آفرین. آفرین. خب چیه وا؟ چیه ماهان چیه؟ گس کن. Building becomes cement. آفرین بیلدره. خب ماهان بیا. Swimming. No, aeroplane. ایرپلین. آفرین. خب ملارین. مثل چیه؟ هانتینگ؟ نه. اون جیک با روپن هورسی بدم. آره دیگه هانتینگ میکنه. آره ها کچ میکنه با هورسی. خب حالا ماهان. وای فشن شو. چیه؟ You're fixing a car. Fixing the car. آفرین. آفرین. مکانیک. yeah. آفرین. آفرین. حالا نوبت آبجی. نوبت ملارین. خب Yes, کدوم جنسه؟ چیه؟ آیو. وای زامبی. اسکلتون. آها. Spooky scary skeleton. خب حالا نوبت ماهان. زامبی. خب ملارین. چیه؟ نمیدونم چیه. ایده وت بدم به داگ مدیسن دادم. آفرین. وت بود. خب دامپزشک بود. ماهان. دامپزین نیستم. وتش فارسیش میشه وت. دامپزشک. خب خب ماهان میتونی درایو کنی. آفرین. چی بود؟ کلایم کنی؟ فایر فایتر. آفرین. خب بیا ما هم فایر فایتر شد. خب چیه؟
واه گامنه داره فایت میکنه با یکی آره. من یه بزگای بودم رفتم تو ونت و همینو گرفتم. واه بدگاه گرفتی رفتی ترژر گرفتی چیزی گرفت آره. دایمونده. استیون مگی آفرین. خب خب این چیه؟ گوریلا؟ آفرین. ماهان. کوالا آفرین. خب میلاریم بیا لاست وان بشه؟ نه. خب کات ویلز بلی دنسه آفرین. چی بود؟ رقص باله. رقص نمیدونم چیه رقص چیه؟ جوجو سیوا. چی؟ جوجو سیوا. آفرین. خب چی بود؟ بر؟ آره آفرین بر شدی. خب چیه اون؟ سپایدرمن؟ نه ونیم. ونیم بود. آفرین. خب من کنترل. خب چیه اون؟